در 11 ژوئیه چند روز پس از خطبه طباطبایی واعظی به نام محمد اصفهانی دستگیر شد. تظاهراتی که پس از آن رخ داد با زور شدید سرکوب شد که منجر به کشته شدن یک دانشجوی الهیات به نام اسمش رو ننوشته اینجا، یک سید شد که جسدش در تشییع جنازه به مسجد حمل شد. پس دوباره این حوادث سیل دست زنجیروار طبیعیه. در واکنش به اتفاق بعدی مثلا یک کسی رو میکشن، برای تشییع جنازه اون میریم. یک کسی رو شکنجه میکنن، در واکنش به اون اعتصاب میکنیم. پس راهکار انقلاب همیناست. مراقب باید فقط باشی که شبکه‌شو داشته باشی که روی این امواج سوار شی، وگرنه منطقش کاملا نشده. هر جنبشی بررسی میکنیم همین تکرار میشه. بلافاصله مهمترین علما هشدار دادن، از جمله مهمترین آنها فاضل تهران شیخ فضل الله نوری بود که پیش از این به دلیل مخالفت با اصلاحات مورد درخواست قرار گرفته بود و به او مشکوک شده بودند. این بار از او خواستند که با کشته شدن این سید همدلی کند. آقای فضل الله وصل به دربار و حکومته و اینجا دیگه بهش میگن آقا بحث وا اسلاما هستش و یه سیدی رو کشتن، این هم دیگه مجبور میشه تو درواسی یه واکنشی رو بده. شاه که از واکنش عمومی که ممکن بود این واقعه به وجود می آورد میترسید، به قربانی‌ها وعده جبران خسارت داد، اما همچنان از برکناری نخست وزیر عین‌الدوله خودداری کرد. در واکنش علما خواستار اجازه سفر به نجف شدند برای هجرت. با این حال به جای نجف آنها به قم رفتند که حالا 120 کیلومتری تهران در جنوب پایتخت و از 15 ژوئیه تا 14 اوت در آنجا ماندند. این شکل از اعتراض ماهیت خاص داشت که در تاریخ ایران به هجرت کبری شناخته می‌شود تا آن را از مهاجرت اول به حضرت عبدالعظیم متمایز کنه. شما نگاه کن اسمایی که به حرکاتشون میذارن چیه؟ اون بس نشینی حضرت عبدالعظیم بود، هجرت اول. همه انگار مثلا یاد چیز میافتیم، مثلا محمد از این شهر رفت به اون شهر، معنا خلق معنا میکنن برای این کاراشون. حالا یه نفرمون رو کشتی، هجرت دوم بریم قم. هم معنای تاریخی بهش میدن، هم اینی که این آخوندا و این بازاریان آدمای مهمی هم تو این شهر، آموزش دستشونه، دادگاه ها بعضی وقتا دست همیناست، دفترخونه ها دست ایناست، آموزش دست ایناست، منبر دست ایناست. مردم میخوان برن مسجد دیگه. وقتی اینا شهر رو خالی میکنن یا بعضی از این بازاریان باشون این هجرت ها رو میکنن، یک شرایط ویژه‌ای رو درست میکنه و خودش یک اقدام انقلابیه. 8 ماه خروج از پایتخت ظاهرا ارکان قدرتمندی از اعتراض و انتقاد را ایجاد میکرد. در عرض 1 ماه بعد تهران از طبقه مذهبی خود یعنی دفترخانه ها، قضات و واعظان محروم شد. زنی در شهر حرکت میکرد، روسری خود را بر چوب کرد، فریاد زد از این به بعد نوز بلژیکی دخترانتان را به ازدواج در میآورد، ما دیگر علما نداریم. این مثلا یکی از واکنش‌های مردم به خالی شدن شهر از علما. گفته میدونی کی میاد شما رو عقد میکنه؟ همون نوز بلژیکی هستش که تو بال ماسکبال لباس آخوندا اسلامو مسخره کرده و اینا. برید اگه میخواید ازدواج کنید بگید اون دخترانتون رو به ازدواج در بیاره. یک نمونه از مثلا اینی که کار مردم لنگه و اعتراض دارن. شاه هم میتواند از این بعد عنوان حامی اسلامش را بیشتر جدی بگیرد. در واقع منظور اینه که هر گونه اعتبارش رو داره از دست میده. شاه ذل الله دیگه، شاه قاجار اعتبارات مذهبی داره. آخوندا رفتن مهاجرت. هرچه که ماهیت سیاسی این فعالیت بوده باشد، ابتکار عملی بود که مهم واقع شد. آنها از طریق تلگراف با تهران در ارتباط بودند و بعدها که خط تلگراف قطع شد، دیدی تو ایران اینترنت قطع میشه، اونجا تلگراف قطع میشده. اونها از طریق جاده ها پیام ها رو بعدش منتقل کردن. یعنی اینجوری نبود که رفتیم اونجا که مثلا دیگه بمونیم. یعنی حرکت اعتراضی انقلابیه و این باعث میشد که در ارتباط باشن با فالووراشون که اونجا شلوغکاری کنن و اعتراض کنن از اینجور مسائل. بعد تلگراف رو قطع کردن که اینا ارتباط نداشته باشن، اومدن و از طریق همین فیزیکی دیگه، مثلا نفر میرفت تهران میگفت این کار کنید. برای بازرگانان و صنعتگران این وضعیت خلأ وضعیت مناسبی برای کار انقلابی شد. پس از خروج علما از پایتخت، زندگی اقتصادی از پیش آشفته‌تر شد و سامان اجتماعی به هم ریخت. بازاریان از طریق پیوندهای زناشویی و همچنین پیوندهای نهادی با علما در ارتباط بودند. پیوندهای زناشویی به هم دختر دادیم گرفتیم. پیوندهای نهادی چیه؟ هر گونه معامله، قراردادی، مشروعیت بخشی به کسب و کار و سود و اینها از طریق نهاد مذهب بود، به صورت ضمنی یا کتبی. نماد این پیوند مسجد یا مکانی برای شفای معنوی
اما همچنین دفترخانه‌ها جای دیگه. یعنی آخوندا در کسب و کار اینا میخوای مثلا پولات اوکی بشن خمس بده، میخوای یه کار دیگه کنی مثلا، اینا وصل بودن به هم. اینی که آخوندا رفتن باعث میشد که به اینا بگن حالا شما چیکار کنید. قابل توجه است که جنبش اپوزیسیون در تحصن تهران از بازرگانان خرده پا تشکیل شد، زیرا که بازرگانان درشت تحت نفوذ شاه بودند. پس داری متوجه میشه که دونه درشتا که هیچوشون حساب نکن، اونا با شاه همسو هم. آخوندا چی؟ اونایشون که با دستگاه وصلن مثل شیخ فضل الله دیگه، اونا که نمیان. اون آخوندایی که از قدرت و ثروت دورن، بازاریان خرده پاهاشون، اینا همه کده ها. یعنی ببین تمام، فردا میخوای مثلا بری تو ایران فکری کنی، همین اینه، این منطق قدرته. بازارای دونه درشت میشه مثلا بستنی میهن، اون ماشینش هم میده که اون نیکا رو اون پشت تجاوز کنه، دنبال اون نگردا. ملاحظه میکنی؟ بنابراین شبکه بازاریانی که اینا بسیج کرده بودن بازاریان کوچکتر بودن. بازاریان بزرگ اینا تحت نفوذ شاه و دربار بودن. آخوندا هم کیا بودن؟ اون آخوندایی که سر سفره نبودن. از ابتدای تظاهرات بازاریان بهبهانی از روابط خوبی که با انگلیسی‌ها حفظ کرده بود استفاده کرد تا از دیپلمات‌های آنها درخواست چی؟ کمک مالی کند. بله رفقا، انقلاب پول میخواد، در سرتون ندم. این آقای سید محترم بهبهانی، دیدید که چه مرد بزرگواری بود دیگه. به هر حال تامین مالی میشد از انگلیس. شاید برای اعمال فشار به آنها به پیروان خود دستور داد که در باغ سفارت بریتانیا که در تابستان بی استفاده بود بس بنشینه. آقا تصادفی بود که رفتن تو سفارت بریتانیا؟ نه تصادفی نبود. برای بچهای سفارت تابستون که میشد گرمشون میشد، میرفتن کوپایای البرز، جاهای ویلاهای خوشاب و هوا. سفارت خالی بود دیگه. برای بچه‌هام که آشنان، کلیدو بده میخوایم بریم 2 دقیقه اجازه تحسن کنیم کسی سرکوبمون نکنه، یا باید بریم حضرت عبدالعظیم یا بریم سفارت انگلستان. مایه تیلو و اینام بده بیاد، احتیاج میشه. چه انقلابی شود این انقلاب، اصلا لذت میبری از اینکه همه جاش لامصب منطقیه. بله سفارت بریتانیا بی استفاده بود و مکان مناسبی برای بسنشینی، زیرا بریتانیایی‌ها مانند بیشتر ثروتمندان تهرانی آن زمان در تابستان به مناطق مرتفع‌تر و اشرافی میرفتن. زمانی که گرما به اوج میرسید، گرانت داف، یه فردیه کاردار سفارت که از سال 1893 در تهران مستقر بود، از حق پناهندگی مطلع بود. بله اگه شما بیای در سفارت بس بشینی کسی حرف نمیتونه به تو بزنه. شما قاجار که خودمون بهش وام میدیم، مالیات میدیم، تو سرش هم میزنیم. بله برید اونجا بس بشینید، بعد فشار بذارید رو شاه، امتیاز بگیرید، روسیه رو عقب بزنید. روسیه اونجا انقلاب شده، باید عقبش بزنیم قدرت من بیشتر بشه. او از خب بعد اون میگه در ظاهر میگفت که من کمک مالی نمیکنم. وقتی ازش سوال میشد میگفت نه دیپلماتیک، میگفت که این نه دیپلماتیک به معنی بله بود. هر دو رو تو گیومه نوشته. آقا پول میدی؟ نه. ای بابا پول ولمون کن تو رو خدا. جا میدی به اینا؟ نه. این نه تو گیومه. ملازم کنی؟ من لذت ببری از این اتفاقات تاریخی. اشغال باغ سفارت بریتانیا از 19 ژوئیه 1906 آغاز شد و تا اواسط اوت ادامه داشت. بازرگانان و صنعتگران از اصناف مختلف، دانشجویان و به زودی بسیاری از روشنفکران پویای تهران به این بسنشینان پیوستند و در چمنهای سفارت بریتانیا چادر زدند، جایی که آشپزخانه‌ها ایجاد کردند و مردم عادی به صورت انبوه به این جشنواره سیاسی پیوستند. رفتیم سفارت بریتانیا، آقا هم فال هم تماشا، پول هستش، سرکوب نیستش، میریم بحث سیاسی میکنیم دور همین. اینجوری قضیه. فکر نکن مثل ایران امروزه سیامک بخشی رو میگیرن اونجا شکنجه میدن، شلاق میزنن. اسماعیل بخشی ببخشید، اینجوری نبوده. خیلی قضیه تر و تمیزتره. مردم عادی به صورت انبوه به جشنواره سیاسی پیوستن. جشنواره سیاسی، جایی که قضا رایگان توزیع میشد. دیدی برای بچهای وابسته به حکومت برای ساندیس میرن. آقا وقتی مردم میخوان زیاد شن نمیشه که از آسمون تک تیر انداز بباره، که ساندیس رو باید بدی، امنیت منم باید اوکی باشه. این انقلاب مشروطه میخوای بکنی، برو لذت ببر. قضا رایگان. تا 16,000 نفر پیوستن. 16,000 نفر خیلی ها. جمعیت تهران 200,000 نفر بوده. بذار ببینم 8% جمعیت تهران، انگار از شهرهای دیگه هم اومدن. خیلی حرفه ها. 8% اومدن. میدونین تو جنبش ها عدد طلای 3.5% از اون کلی رد شده. زیرا حضور زنان مشکلات، خب میگه زنان نمی اومدن، فقط مردم می اومدن، چون زنا مثلا
مسائلی داشت و اینا، اختلاطشون رو اونجا مثلا روحانیون به صلاح نمیدونستن. در طول روز بحث‌های سیاسی و سازماندهی بین آنها در جریان بود. روزنامه‌هایی که از خارج چاپ میشد مانند حبل المتین چاپ کلکته خوانده میشد. مردم آزادانه در مورد آزادی، برابری و مفاهیم قانون اساسی با هم همفکری میکردند، مفاهیمی که بسیاری از آنها از قبل نشنیده بودند. در طول شب در نور چراغ‌ها واعظان برای آنها داستان شهادت‌های امامان را میگفتند و برای مذهبیون سرگرمی درست میکردند و برای گروه‌های سکولار موسیقی نواخته میشد. جشنواره سیاسی اصلا از این بهتر من ندیدم جایی. غذا مجانی، اگه اهل منبری اونجا آخوند برای چهچه میزنه، اگه از منبر میاد موسیقی برای چاق میکنن در حد المپیک. امنیت هم که دیگه باغ سفارت انگلستان، دیگه چی میخوای؟ خود بچهای سفارت کجان؟ کوپای رفتن آب هوای بهتر. سفارت خالی قرق کردیم. یک دیپلمات بریتانیایی نوشت باغ با چادرهایی در هر جا که ممکن بود پر شده بود و مملو از هزاران نفر از طبقات مختلف، بازرگانان، علما و اعضای تمام اصناف و غیره بود که روز به روز بر صبر سرسختانشان می‌افزودند و مصمم بودند تا زمانی که به خواسته هاشان نرسند از پناه پرچم بریتانیا خارج نشوند. تظاهر کنندگان فقط می‌خواستند از طریق واسطه‌گری کاردار انگلستان مذاکره کنن. اصلا خودشون هم نمی‌رفتن مذاکره ها. به این انگلیسی میگفتن برو صحبت کنین، خواسته‌هامون اوکی نشد، اگه نشد هیچ، غذای مجانی بیار، موسیقی هم چاق کن. با آگاهی از بسیاری از وعده‌هایی که رعایت نشده بود، آنها درخواست کردند که پیشنهادهای ارائه شده از سوی دربار یا دولت توسط دیپلمات بریتانیایی تضمین شود. آقا دفعه قبلی رفتیم شاهچراغ، شاه گفته که اوکی میکنم، بعد به ریشمون خندیده. تضمین میخوایم این بار. دفعه قبل رفتیم شاهچراغ با روحانیون و بازاریان اعتصاب کرده بودیم و هی به اون اضافه میشدن. اومدیم که چی کنیم، بیایم بیرون، گفت باشه. بعد که اومدیم بیرون اجرا نکردن. این دفعه از طریق واسطه‌گری بریتانیا باید تضمین بده دربار، هر چیزی رو پذیرفت باید تضمین کنه. آنها تنها با مشیرالدوله در تماس بودند، وزیر خارجه وقت. بعد از چند روز کاردار انگلستان سرانجام از مهمانان خود دیدن کرد. او آنها را با برداشتن کلاه خود شگفت زده کرد. یه دفعه حاضر شد، دادارم مثلا من اومدم برای بچه‌ها رو ببینم. کاردار انگلستان با آنها گفت پادشاه بریتانیا پدر عزیز و مهربان شماست. ما نیز دوستان شما هستیم. برای نشان دادن این موضوع به اینجا آمده ایم. خوش آمدید. بدانید که اینجا در امان هستید. بله، اینجوری انقلاب میکنن، لذت فقط ببرید. در صلح و صفا طرف میاد اونجا. اینو مقایسه بکن با مثلا تحسنایی که الان مثلا پرستارا میکنن، 4 تا حاجی جبار میریزن، همه رو کتک میزنن، مثل گاو میریزن تو خونه هاشون، جلو زن و بچه‌شون شکنجهشون میدن. اینا رو مقایسه کن. حالا چرا انگلیس انقدر بچه باحالیه؟ هیچی، میخواد نفوذ روسیه رو کند کنه. هیچ گربه‌ای برای خودم موش نمیگیره. تمام اینا واسه اینه که تو روسیه انقلاب 1905 شده، اینا رو عقب بزنه، الیت حکومتی و نظم موجود نفوذ خودش قرار بده. اگه تو روسیه انقلاب نمیشد، اگه انگلیسی‌ها نمیخواستن بسط قدرت بدن، انقلاب مشروط سرش گرده. خبر این انقلاب چیه؟ 10,000 سال برید مثلا تن فروشی کنید و تو فقر 40% جمعیت ایران بمیره، خب به درک. بعد منافع و بازی قدرت به سمت شما بچرخه. کاردار سفارت دریافت که توضیح خواسته هایی که انتظارش را داشت که باید به دولت انتقال بدهد چندان مشخص نیست. یعنی اینها این همه نشستن اینجا شبا موسیقی و وعظ گوش کردن، بحث سیاسی که روزنامه خوندن، بعد میخوام برم به دولت بگم اینا چی میخوان، خیلی مشخص نیست. زبان فارسی هنوز به واژه‌های رایج سیاسی آن زمان تطبیق نیافته بود. به ویژه واژه‌ای که به رژیم مشروطه کانستیتوشنال مونارکی اشاره کند، یعنی اینکه پادشاهی مشروط هنوز به خوبی جا نیفتاده بود. با این حال برخی گمان زنی کردند که کاردار انگلیس این واژه را خودش به تظاهر کنندگان پیشنهاد کرده باشد. یعنی باشون صحبت میکرد که چی میخواید، اونا مثلا نمیدونستن، گفته آقا این چطوره. عین متن گفتگو اینجا اومده. خواسته هایی که میخواهید به شاه منتقل کنم چیست؟ دیپلمات پرسید. به نظر میرسد که شما از علما خواسته اید که با امنیت از قم بازگردند. آیا این است؟ علما بعضی بازی رفتن قم، کشور یعنی شهر رو اجرای از کار انداختن، حالا از این برم کلی آدمای دیگه اومدن باغ سفارت انگلیس. شهر رو ببین چقدر تعداد بالاست، شهر رو دارن از کار میندازن، بعد هیچ کاری هم نمیتونه بکنه تقریبا با اینا. اون علما که ایشون ذل و
سایه خدا هستش و وصل به اوناست. این هم که ارباب انگلیسه، چیکار کنیم اینا رو؟ باید امتیاز بدیم. ببین شطرنج باید بازی کنی تو سیاست. طرف بتونه بزنه میزنه ها، میزنه تار و مار میکنه، ولی اینجا یه دلایلی هست که نمیتونه بزنه. گفتن نه فقط این، یعنی بهش گفت میخوایی که علما برگردن؟ گفت نه این کافی نیست. آیا شما همچنین خواهان برکناری عین الدوله هستید؟ نخست وزیر: این دو خواسته تغییری در وضعیت بحرانی ما ایجاد نمی‌کند. ما مشروطه می‌خواهیم. کاردار انگلیس سوال کرد مشروطه چیست؟ برخی پاسخ دادند بدون اینکه قادر به توضیح مفهوم درست آن باشند. کاردار تعریفی را ارائه کرد و گفت مشروطه در کشور ما چنین است. انقلابیون گفتند دقیقاً همان چیزی که ما می‌خواهیم. این عین متن تاریخی گفتگوی انقلابیون باغ سفارت با کاردار انگلیس. یعنی بسیاری از افسانه ها رو از بین میبره ها. اینا همه انیشتین بودن، یک پای مردی که آقا طرف انگلیس پول داده، باغ سفارت داده، ساندیس داده، چی داده، بله دمشون گرم، خیلی خوبه. از اون ور شاه مریض بوده، از اون ور تو روسیه که آقا بالا سر ایران بوده انقلاب شده، از این ور انگلیس با اون در جنگ بوده، این انقلاب رو پروموت کرده. اینجوریه قضیه. در این زمان نخست وزیر عین الدوله سعی کرد ولی موفق نشد تا جنبش را با هدف قرار دادن روحانیون مانند فضل الله نوری که در تهران مانده بود به چند قسمت تقسیم کند. یعنی وقتی که دید آقا نمیتونه کاری کنه، عین الدوله نخست وزیر چیکار کنیم؟ این رفتن تو باغ ارباب انگلیس نشستن. چیکار برای بچه خودمون روحانیون حکومتی. آقای پروفسور کیه؟ شیخ فضل الله نوری تو تهران اتوبان به نامشه. این مرد محترم وابسته به قدرت 100 جا سرشو کرده برای منافع قدرت و ثروت، یک موجود نکبتی. گفت از طریق این ببرید چیز کنید، چند دستگی ایجاد کنید. نتونستن، اونا انقدر دیگه ساده نبودن. علما و خواسته هایی که به اون منتقل شده بود را به صراحت به تمسخر گرفت عین الدوله. یعنی باز هم با وجود این همه اینها تاکتیک زدن، بهش گفت این خواسته هایی که میخوای مثلا عین الدوله عزل بشه، پادشاهی مشروطه بشیم، این هروکر کرد. او به سربازانی که در ماه‌های گذشته به سمت مردم شلیک کرده بودند پاداش و ترفیع داد. یعنی هنوز داره چنگ و دندون نشون میده. اینا نشستن تو تحصن، علما رفتن قم، هجرت کبرا، ایور بازاریان و دانشجویان رفتن تو باغ سفارت انگلستان. کار خاصی نمیشه باشون کرد، درخواستاشون هم روشنه. این هروکر میکنه، بعد میاد چیکار میکنه؟ پاداش میده به اون کسایی که به سمت مردم شلیک کردن، این مدال میندازه گردن اونا. بنابراین حواستون باشه که این کارهای دیکتاتور چیه؟ برای اینه که شما رو از پا در بیاره. اینا کاملا تو تاریخ همه اینا داره تکرار میشه. شاه بیمار از مسائل بی اطلاع بود. همسرانش و پزشکان گفته بودند ممکن است باعث سکته مغزی شود. منع کرده بودند که در جریان این چالش ها باشد. وقتی او از طریقی از وضعیت آگاه شد، خواست اقدامی بکند. پیشنهادات اولیه‌ای داد، تظاهر کنندگان رد کردند. در نهایت بریتانیا پادرمیانی کرد و روی شاه فشار گذاشت. شاه پذیرفت و عین الدوله را برکنار کرد در حالی که گریه می‌کرد. هنگام برکناری گریه کرد و به شاهزاده خب عین الدوله شاهزاده قاجار بود خودش دیگه، به شاهزاده قاجار هدایایی داد تا از شدت ضربه برکناری به او بکاهد. وزیر امور خارجه مشیرالدوله جایگزین او نخست وزیر شد. یعنی حتی اون لحظه‌ای هم که طرف میخواد بشکنه، کی کار کرده؟ رفیق انگلیس. این قضیه. بعد میری انقلاب 57 نگاه میکنی، سخت در این قسمت ماجرا پروفسور هایزر اومده رفته ارتش اعلام بی‌طرفی کردن. الان بس بچه‌ای که تو ایرانن چه همچین امتیازاتی ندارن. وحشتناک اصلا تفاوت صحنه‌ای که هستش. هیچ حمایت حامی ندارن. از اونورم روسیه و چین با قوت دستگاه جاسوسشون، مستشاراشون اصلا غیر ایرانی عرب میارن و به شگفت انگیزترین شکلیش تجاوز و شکنجه و سرکوب و هدشات و انگار خرگوش میخوان بزنن. میره طرف رو ساختمون بلند میشینه، بعد به بچه‌ها تو خیابون هر کی توان مدیریت بهتری داره رنگ میپاشن، نگاه میکنه از رو، مثلا میگم طرف لباسش قرمز شده، زرد شده، هر شده، تو مغز پویا بختیاری میزن. اینا رو مقایسه بکن با یکی تحول. پس ملاحظه میکنید که اینا مهمه. یعنی حوادث رو باید روز به روز با بررسی منطق قدرت ببری جلو که ببینید چرا اینجوری شد.
اندکی بعد در 5 اوت 1906 شاه فرمانی امضا کرد که نمایندگان منتخب ملت برای تشکیل یک مجلس ملی فراخوانده شوند. این متن باعث آغاز درگیری‌ها شد. تظاهر کنندگان خواستار تضمین بریتانیا بودند، اما بریتانیا میگفت تضمین نمیتواند بدهد. افزون بر این، نخست وزیر جدید خواستار آن بود که این پارلمان مجلس شورای اسلامی باشد، در حالی که تظاهر کنندگان میگفتند مجلس شورای ملی میخواهیم. پس این کلمه اسلامی مورد عشق و علاقه کیه؟ دستگاه استبداده. اون میگفته باید اسمش بشه مجلس شورای اسلامی، اینا میگفتن که باید بشه مجلس شورای ملی. اینا همه تو ذهنتون باشه ها. این اسلام ابزار استبداده. دعوا سر اسم بوده. گفته مجلس شورای اسلامی به تو میدم. اینا گفتن بابا ما بعضیامون بابی هستیم. بابی، حالا بابی البته خودش ادعای پیامبر داره، ادعای پیامبری داره، بهاءالله و اینا. بعد یکی دمون سکولاری، یه دمون مسیحی هستیم، مثلا مجلس شورای اسلامی چرا در مورد ملت ایران صحبت کن؟ اسلام چیه؟ به این کلید واژه‌ها دقت بکن که دعواها سر چی بوده. بعدن از همینجا میخوان منحرف کنن به فساد بکشن، شیخ فضل‌الله رو تزریق کنن اون تو. چاکر و کاسلیس قدرت دیگه. این طرف روحانیونو هم انگلیس پول میده میخره، هم شاه باشون کنار میاد. این فقط یک مبارزه لفظی نبود. بسیاری از مبارزان آشکارا یا مخفیانه اسلام را ترک کرده بودند و برخی از آنها در اصل زرتشتی، مسیحی، یهودی یا بابی بودند. پذیرش صفت اسلامی قدرت بیشتری به علمای مرتجع میداد که در برای آزادی و برابری شهروندان هیچ چارچوبی نداشتند، بلکه سکوت میکردند. با وجود تنش‌هایی که این محدودیت ایجاد میکرد، علما میخواستند با پیروزی به تهران برگردند. علما هول میدادن، میگفتن آقا تمومش کن، صلوات بفرست، مجلس شورای ملی اسلامی میخوایم. اعلی حضرت همایونی گفته مجلس شورای اسلامی راست میگه. چی میگید هزیون میگید مجلس شورای ملی؟ از اینجا همینجور که میخوایم بریم جلوتر، به تدریج اینا میرن تو روی هم میستن، همینجور که امتیازا میخواد بیاد. به هر حال وقتی مجلس تشکیل شد، هیچکس حق مجتهدان درجه اول به خصوص دو سید و روحانی برجسته وابسته به دربار فضل الله نوری را بر سر نشستن بر میزها به چالش نکشید. فضل الله نوری که روحانی برجسته متصل به حکومت، دو تا سید هم که دستگاه‌های اختاپوسی اسلام رو، مسجد و اینا رو استفاده کردن برای بسیج توده‌ای. جرأت داری حرف بزنی؟ هیچ یک از آنها در انتخابات حتی نامزد هم نشدن. یعنی این روحانیون گردن کلوف اینا که دیگه صابخونه. شأنمون اینه که بریم رأی مگه من مثلا آقای ده خدا و آقای کیو، آقای تقی‌زاده و از این روشنفکرای قرتی هم که برام رأی بگیرم؟ من صاحب مجلس هم. مبارزین بین ملی و اسلامی چندین بار در تاریخ معاصر ایران نزاع کردند. این مبارزه بر یک مفهوم دوگانه استوار است. تا اوت 1906 ایرانیان از واژه عربی ملت برای اشاره به جامعه مذهبی استفاده می‌کردند، اما این واژه با مفهوم اروپایی ملت به معنی مردم متشکل شده زیر یک قانون اساسی در تضاد است. اونجا مردم حقوند داری، حقوق بشر چه با هم برابرن. اینور مثلا یه رمه ای داریم، مثلا 10,000 نفر که از شخصیت توهیان، فقط خم میشن، راست میشن جلو امام زمانشون و اینا بمب خودشون میبندن. اهمیتی که ندارن دیگه مردم. میخوام تو گفتمانهای مذهبی شخصیت رو از هویتت خالی میکنن. تو وقتی معنی داری که نوکر خدا و آخوندت باشی، امت اسلام باشی، نه که ایندیویدوالیستیک ترجیحات شخصی تو. مثلا من اینجوری فکر میکنم، غلط میکنی که اینجوری فکر میکنی. یک پارچه در صفوف به هم پیوسته امت اسلام بایستی فقط خم و راست شی، بلا قربان بگی. میگه این مفاهیم با هم در تضاد بود. اینا بحث واژگانی نبود، بحث عمیق گفتمانی بود. اینا در میان عثمانی‌ها واژه ملت به طور سنتی اقلیت‌های غیر مسلمان امپراتوری را توصیف می‌کرد. تظاهر کنندگان مشروطه‌خواه ایرانی به جای استفاده از واژه اسلامی دوست داشتن صفت ملی استفاده کنند و معنای کاملا متفاوتی به جنبش خود دهند، زیرا از نظر آنها ملی کل ملت متشکل ایران بدون در نظر گرفتن تعصبات و تمایزهای مذهبی بود. در طول انقلاب سال 1057 خمینی، پس از درگیری ملیگران و اسلامیون پیروز شدند و اسلام را جایگزین ملی در مجلس شورای اسلامی کردند. یعنی این دعوا به سمت مشروع خواهان پیروز شد و آقای شیخ فضل الله اسم اتوبان خورده تو خیابون به نامش. روحانی فاسد وابسته به دربار، پول بگیره از خارجی. ننگ تاریخ معاصر ما. یعنی این انقلاب اسلامی رو همینجوری نباید واردش بشی. بعد برگردی ببینی که
این بدبختی‌ها 100 سال تو کشور ما هست، اینا جدید نیست. تمایز مهم دیگری که بعدها در تاریخ نقش ایفا کرد بین کلمه ملت و مردم، دولت و حاکمیت. دولت میشه government، حاکمیت میشه state، مردم میشه people، ملت میشه nation. اینا رو به انگلیسی نوشته. بر اساس این تمایز دارایی‌های ملت به حوزه عمومی تعلق نداشت، بلکه به حوزه خصوصی تعلق داشت. آقا اینجوری نیستش که همه اموال مال شاهه، مثلا جیب همایونیه. وقتی میگی ملت اموالش مال خودشه، غلط میکنی بری اونجا دست اندازی کنی. اینا میگه این مفاهیم مدرنن. امت اسلام که هیچ بیاد بگو هیچی نیستیم. میگه این کلمه ها که به کار میرفت بار معنایی داشت و رو اینا بحث میکردن. اصطلاح اسلامی ولی در معنای دیگری استفاده نمیشد و تا انقلاب 57 به همان معنا استفاده. اسلام دیگه روشنه دیگه، اسلامه. ولی ملت و مردم و حکومت و دولت و گاورمنت اینا هم فرق میکنه. این تناقض‌ها در اصطلاح شناسی که تفسیر آن در طول یک قرن بسیار تغییر کرد، منجر به یک هرج و مرج ایدئولوژیک شد، اما پس از سوء استفاده‌های بسیار و از این چیزا.